سلام، من دکسلوپ هستم، یکی از اعضای تیم ایران بیتباکس تو آموزش سوم. در خدمت شما هستیم جهت آموزش پترن و الگوهای مختلف که خیلی بهتون قراره این آموزش کمک بکنه، چون خیلی متفاوته این آموزشمون. ما قرار نیستش بهتون صدایی یاد بدیم که شما برید اونو تمرین بکنید و توی بیتای خودتون ازش استفاده بکنید. آموزش ما جهت یادگیری پترن‌های فسته، چون الگوهای مختلفی رو بهتون میدم. فقط خواهش میکنم ازتون موقعی که من دارم این کارو انجام میدم شما هم همون موقع من تمرین انجام بدین، چون مطمئنم که وقتی یادش بگیرید خیلی واسهتون لذت بخشه و خیلی دوستش دارید.
خب امیدوارم که این قسمت از آموزشمون رو دوست داشته باشید. امیدوارم که خوب تمرین بکنید، خوب یاد بگیرید و اینکه ما رو تو صفحات مجازی مثل اینستا، یوتیوب و حتی تلگرام دنبال بکنید. هر سوالی که داشتید ما در خدمت شما هستیم. یالی